سلام دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ من ماهام وی اف و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. آقا امروز من چیکار کنیم؟ امروز من بریم مود جدید فورتنایت، همون فورتنایت ریلود رو هم بریم بازی کنیم و یه وین مشتی و کلی کیلای خفن بگیریم. آقا وقتی من صدام گرفته و سرما خوردم، واسه همین لایک و کامنت و ساب یادتون نره. هر انتقادی هم که دارین از من بنویسید، کامنت رو میخونم و لایک میکنم. زنی منم هستم. چی بگی؟ با افتخارم هستم. یو باید افتخار ها اسکندر اسکندر شنه برادر فکر اسکندر مقدونی. حاجی دام مو بیا بریم چیز، بیا بریم گیم چنل، بیا بریم گیم چنل. برادر اسکندر مقدونی باشه. اسکندر بازیش خوبه یا بس؟ بکنش اسکندر بابا چیه؟ بچه؟ آره بابا سگ چور. راست میگه دیگه، سگ تو رو یه گام بده تو رو بابا. همین هم بودی حاجی بچه دمیده، بچه دارم میمیره، بچه تو رو خدا منو نمیگه. دارم میرم. ما اگه نوکس بجون تو خوره آخه کدوم بیناموسی هستی تو؟ بده زن وجیده بسید خودم دارم زدم، خودم دارم میزنم. آجی صندلی لفت داد. دمت گرم اسی دمت گرم. مثلا بچه میخواستیم منو لباس کنیم. آمدم ری تو اچی منی اومدم. وای حاجی هیچ مد نرم بیاین گوشی مد ندارم بیاین گوشی. حاجی مد داری؟ یا دراپ میکنه جاری برام دراپ کنید داری. خب یکم برو داخل پیککسه، یکم آردو رو نگه دار، در دیوار رو خراب کن، جمع کن. وای او مای گاد، از تباهی نجات هم دادی من. دمت گرم. اینقدر چیزی گشادی پچی من خدا نمیخواد من زنی یکی حاجی یکی ناشه خدای 30 ثانیه زنده بمونی. حاجی به مد داد به مد داداش، به مد داد حاجی مشکل بزرگ به داری. مد داد آی به مد داد. زدیش چه سالتا؟ نه بابا بابا حاجی من رفتم من الان بابا دوتای قبک مدک اومدم انتقام آراد رو بگیرم. جانم حاجی بک بهترین چیز زندگیمه. بابا اون گانه که بهتره. شد بابا هم ببین بستگی داره. بذار اون رو من بردارم باش بیا بازش میکنم فقط. بزن نه منظورم اون گانه بود، چیزه بود، ولی خواستم یه چیز دیگه ببین گرفت. حاجی من متیده بابا میتونم دمت گرم. ساجی دوتا چیزم به من بده. درو کردم. من حاجی اوتوپیکاپ گذاشتی یعنی؟ نه سری داشتم ردشان دیدم انداختی. اینونتوریش خالی بود دیگه، آتش مهم نبود چیز از دستش میفته دیگه، فقط برداشت. برای شما من این مهم نه
بودی من ریدم یه دقیقه دستم افتاد که صحبت صدا پا حالا اصلا منتظر بود که نه دستت بیفته. بزنش انمی سب کن من دارم. خب کجا سنمی؟ برو 3 نفر آجی 3 نفر ما هم 3 نفریم. دست. حالا 2 نفریم. یکیشون باشه پشما من چی زد؟ مامان چی زد؟ برادر نوکرتم باجی اگه چی بعدش تاج افتاده سری بعد این که نشونه رو مپ چیز سایت بریم باجی فکر کنم من از دهنمون احساس میکنم اینا نه اومدن. بهت من گفتم مطمئنم باجی واسه من این مدکیت بزنم اوزان خیلی خراب کرک یکیشون من رفتم میشون بابا مچ میکنیه باجی بول من همینجا میس میدم دمیجه ولی نه خیلی ها افنجی بنده ای دل داری در میره یکی بزنش من رفتم دنبال من اینو کجا رفت؟ همبول کو حاجی پشمان چه فراری کرد من خیلی برای یارو میستادم واقعا یه لحظه اینا رفت اینا ها کو ای ولی من بیا 26 من اولسکول هم دیگه کار ندارم رفتم پیشه ناکه اوه چیا داری شما؟ آیه زون بچه ها ما چیزی داریم در پورتین که نام زون حاجی یه دقیقه حاجی ابک فرار کنید بمونید دهنتون سرویس حاجی همون یارو رو هوا ناک باشه اینم دید کمک بابا من بزنیم کوروسی هم بعد من بزنیم با من مشکل اساسی دده نه من روبوت دارم میشم 20 ناکه بیا ناکه ده حاجی ای وای آرتین بزن اومدم تو رو خواهی 2 تا گانم برام دمت گردی
حاجی دکه طلا. یعنی چی آقا؟ ول کن حالا بازی تو کن. بچه ها بیان بچه ها فینیشید. بیا بچه به فن رفتیم بچه. اوه بچه صدا کن. وای 42 تا وای چی من نیستیم. ناک این کراکی چی بود منو زد؟ بالا سر با من مامان در لگم. من لگ ناموسم حاجی. این من یه شخصیای دیگه اینه تهران دقیقا لحظه‌ای هست که نه حاجی رو هدش بود ایمم. خب میگم دیگه خیلی خوبه دیگه واسه لحظه وای. حساس لگه فاک یو بازی اینترنت. استرسی یارو اینجاست. خیلی زود دارو دیگه منو اینجا من اونو یه تخت کنم بچه اینجا باید بمونی کجا؟ تو خونه هستی. این توه اینه ها 110 تا بابا این توه بابا کجایی شما؟ بزن نظر آرتی تو رو خدا وای تو رو خدا بزنش بالا سر بساز. تمام شد. هم آرا بابا یه چیز بدی بابا آرا رو نزنینه من توری وای بش کن سرگرد شما. توری وای بش کن. یعنی شما کجا؟ آجی چه پروسکی حاجی هل حاجی من دیگه نمیتونم. من رفتم. من اول یواش برم فرار میکنم. خیلی حال میده این موده واقعا. آدرنالین چیه داداش؟ بیا آره داره بیا. اینجا به بازی سرویسی آرا تو اوجی من دیگه این پایینه یکیشون این پایینه بیا آجی برو عقب بیزاره. من فینیش شدم منتظرم بیا. تو رو خدا نه تو رو خدا مامان عشق تیم ما مامان به ما به دسته یه اسکواد موندن نه یه سه نفر مامان عشق تیم ما مامان امید ما مامان نذار دوم بشیم مامان دوم فشار نخوریم مامان به بازی جیغ میزنم مامان 2 نفر آقا یکیشون دیگه دارم اینو ای بس مامان یه تک فقط میخوایی بزن یه وان بی وان بزنی میشه عشق تیم ما شاید پشتته انقدر اینجا رو دقت نکن نه بابا یارو جلو شد آره چیزی که تصور دارم لجند برده بابا بودو خونتون بودو خودی چی زد همش زد حاجی. خب آقا امیدوارم ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. زنگوله رو هم بذارید جهت آل که هر ویدیویی که آپلود شد براتون پیامش بیاد اول نفر برید ببینید. تا ویدیو دیگه پیس اوت.